شرط‌های تو در تو همیشه ترسناک و گیج کننده هستن. بیایید با زبان ساده ایف‌های تو در تو و بعد از اون تابع جدیدتر ایفز رو یاد بگیریم. دوستان خوبم سلام. من لورای نجات هستم، مؤسس و مدرس آموزشگاه دانش میشه. توی این ویدیو قراره که در مورد ایف‌های تو در تو و تابع جدید ایفز صحبت کنیم. بریم و با هم شروع کنیم. فایل اکسلی که این جلسه میخوایم ازش استفاده کنیم من برای ویدیوهای قبلی داخل کانال تلگراممون قرار دادم. آدرس کانال تلگرام رو توی دیسکریپشن براتون مینویسم. میتونید دانلود کنید و تمرین‌ها رو با من انجام بدید. تو ویدیوی شماره 17 در مورد تابع ایف صحبت کردیم. گفتیم تابع ایف دارای 3 تا آرگومان هستش. آرگومان اول لاجیکال تست یا شرطمون هست. توی این مثال مثلا نمره آزمون بیشتر از 10. خب بعد از اینکه شرط رو نوشتیم آرگومان دوم میشه اون عبارتی که اگر شرط درست بود برای ما نمایش بده. مثلا قبول. و آرگومان سوم اگر شرط درست نبود چه عبارتی برای ما نمایش بده؟ مردود. خب میبینید که من هر کدوم از آرگومان ها رو توی یک خط نوشتم تا نظم هم برقرار باشه. حالا فرض کنید ما فقط قبول و مردود برامون کافی نیست. مثلا میخوایم اگر نمره بیشتر از 18 باشه یا مساوی 18 باشه بنویسه عالی. اگر بیشتر از 10 و کمتر از 18 بود بنویسه متوسط و اگر کمتر از 10 بود بنویسه مردود. در این حالت تابع ایف به تنهایی نمیتونه به ما کمک کنه. اینجا ما باید از ایف‌های تو در تو کمک بگیریم. ایف‌های تو در تو یعنی ما از چند تا ایف تو دل همدیگه استفاده کنیم تا بتونیم شرط‌های مختلف رو بررسی کنیم. الان اگر که بیاد و بررسی کنه نمره بیشتر از 10 باشه مینویسه قبول و اگر من بعدش بخوام مثلا شرط بزرگتر از 18 رو بذارم دیگه بررسی نمیکنه چون اولین شرط رو به ترتیب اول بررسی میکنه و بعد میاد شرط‌های دیگر رو بررسی میکنه. پس اینجا باید حواسم باشه حتما ترتیب شرط‌ها اگر برام مهمه موقع نوشتن تابع هم اون ترتیب رو رعایت کنم. پس اینجا اول برای من 18 مهمه. اول عدد 18 رو می‌نویسم، یعنی اول بررسی کنه که نمره بزرگتر از 18. اگر نمره بزرگتر از 18 بود چی باید بنویسه؟ باید بنویسه عالی. پس اینجا عبارت عالی رو تایپ میکنم. اگر عالی نبود چیه؟ در اون حالت باید برم سراغ شرط بعدی، یعنی دیگه در غیر این صورت مردود نیست. در غیر این صورت شرط دوم باید بررسی بشه. پس میام اینجا و شروع میکنم به نوشتن ایف بعدی. خب پس اگر بیشتر از 18 بود بنویس عالی. در غیر این صورت اگر بیشتر از 18 نبود بیا و بررسی کن ببین آیا بیشتر از 10 هست یا نه. اجازه بدید مساوی هم بذاریم که بزرگتر مساوی 18 عالی باشه و بزرگتر مساوی 10 متوسط هستش. پس من اینجا میتونم برای ایف دوم متوسط رو بنویسم. خب اگر بزرگتر یا مساوی 10 بود بنویس متوسط، در غیر این صورت بنویس مردود. اولین پرانتز رو که میبندم قرمز میشه و ایف دوم کامل شد. کل این ایف دوم آرگومان سوم ایف اول شده. میبینید که الان نوشته value if false. پس اینجا کلش آرگومان سوممون هست. آرگومان دوم رو هم که میبینیم عالی، شرطمون رو هم که داریم میبینیم. اما اگر دقت کنید پرانتز قرمز برای ایف دومه. ایف اول هنوز پرانتزش بسته نشده. پس پرانتز رو که ببندم رنگش مشکی میشه. با پرانتز اول با هم مشخص میشه. دوباره 3 خط دارم و 3 تا آرگومان برای تابع اولم. تابع دوم رو هم که بررسی میکنم یه آرگومان، دومی و سومی. پس همه چیز کامله.
حالا اینتر که میزنم نمره اول وضعیتش مشخصه، عالیه. روی فیل هندل دبل کلیک میکنم و میبینم که نمراتی که مساوی 18 یا بیشتر از 18 هستن عالی، نمراتی که مساوی 10 یا بیشتر از 10 هستن متوسط و نمراتی که زیر 10 هستن مردود نوشته شده. بریم سراغ مثال دوم. مثال دوم رو یک ذره سخت‌ترش میکنیم. میخوایم بر اساس ماهی که درخواست ثبت شده فصل رو مشخص کنیم. خب ببینید ماه 1 یا 2 یا 3 بهار، ماه 4 یا 5 یا 6 تابستان و بقیه‌اش رو اینجا برای خودمون نوشتیم که بتونیم ازش استفاده کنیم. بیاین اول فقط برای بهار رو بنویسیم، یعنی اگر ماه 1 یا 2 یا 3 بود بنویسه بهار و برای بقیه خط تیره بذاره. توی ویدیوی قبلی ما با اند و اور آشنا شدیم. اینجا هم باید از اند یا اور کمک بگیریم. یعنی بعد از اینکه ایف رو می‌نویسیم یه تابع اور باید تو دلش بنویسیم و بگیم اگر عدد ماه درخواستمون مساوی 1 بود یا این عدد ماه درخواست مساوی 2 بود یا این عدد ماه درخواست مساوی 3 بود، تا اینجا میشه کل شرطمون. یعنی این تابع اور کل لاجیکال تست هست. چیکار کنم؟ اگر اینها بود یعنی این شرط برقرار بود بنویس بهار. خب برای بهار من یه دونه F4 هم میزنم که مطلق باشه. اگر نبود چیکار کن؟ خط تیره بذار. دوباره 3 خط 3 تا آرگومان. اینتر که بزنم تمام اون ماهایی که بهار هست مشخص میشه. حالا همین مثال رو ما میتونیم روش دیگه هم انجام بدیم. مثلا به جای تابع اور از تابع اند استفاده کنیم. یعنی بگیم اگر ماه درخواست بزرگتر مساوی 1 بود و کوچکتر مساوی 3، اینجا دیگه باید همزمان برقرار باشه. یعنی علاوه بر این که از 1 بزرگتره یا مساویه باید از 3 هم کوچکتر باشه یا مساوی 3 باشه. پس ما میتونیم به جای تابع اور تابع اند رو بذاریم و بگیم G13 بزرگتر مساوی 1، آرگومان دومش رو پاک کنیم و بگیم G13 کوچکتر مساوی 3. پس آرگومان اولمون بشه اند، بقیهش همونه. اینتر که بزنم و روی فیل هندل دبل کلیک کنم جواب باز همون خواهد بود. حالا بیایم یه پله بریم جلوتر و تابستان رو اضافه کنیم. دوباره دبل کلیک میکنم. خب اینجا میگم که اگر بهار نبود در غیر این صورت ایف دوم رو می نویسم. دوباره لازمه که تو دل ایف دوم تابع اند یا اور رو بنویسم. همون ماه درخواست یعنی همون G13 اینجا بزرگتر مساوی 4، اینجا میبینید دیگه تابستون رو نوشتیم، از 4 بزرگتر یا مساوی 4 و از 6 کوچکتر یا مساوی 6. پس دقیقاً مثل ایف قبلی داریم مینویسیم، فقط عددش میشه 4 و 6. در این حالت بنویسه تابستان F4 هم میزنیم. خب الان شد 2 تا ایف تو دل هم دیگه. اگر بین 1 و 3 بود بنویسه بهار، اگه بین 4 و 6 بود بنویسه تابستان، در غیر این صورت خط تیره بذاره. دوباره میبینید که این پرانتزی که اینجا بسته شده رنگش قرمزه، یعنی این پرانتز مال ایف دومه. ما لازم داریم که یک پرانتز دیگه هم ببندیم. اون آخر الان داریم 2 تا پرانتز میبینیم. اینتر که بزنیم و دوباره فیل هندل رو دبل کلیک کنیم الان بهار و تابستان مشخص شد. دیگه کم کم براتون تکراری میشه. یعنی الان من میخوام پاییز رو اضافه کنم، پس یه ایف دیگه باید اضافه کنم. همش تکراریه، یعنی دوباره اند رو باید بنویسم. این دفعه عدد ماه رو بررسی کنه که بین 7 و 9 باشه. در این حالت پاییز رو نشون بده. ببینید چجوری انجام میده. اول میاد اولین لاجیکال تست رو بررسی میکنه.
یعنی اگه بین 1 و 3 بود مینویسه بهار، دیگه بقیه تابع رو کاری نداره. اگه بین 1 و 3 نبود میره بعدی رو بررسی میکنه، ببینه بین 4 و 6 هست یا نه، که خودشون هم شاملش میشن دیگه، یعنی 4 و 6 هم تو این بازه هستن. اگر بین 4 و 6 بود بنویسه تابستان. دوباره اگر این برقرار نبود میره سراغ ایف بعدی. ایف بعدی رو بررسی میکنه، اگر تو این بازه باشه مینویسه پاییز، اگر نباشه در غیر این صورت اینجا دیگه میتونیم در غیر این صورت رو بنویسیم، else رو بنویسیم، یعنی زمستان. یه آلتو اینتر میزنم، یه F4 هم میزنم. خب تعداد پرانتز ها، پرانتز بنفش مال ایف سوم هست، پرانتز قرمز مال ایف دوم هست، پس یک پرانتز دیگه هم باید اون آخر بسته بشه. یک ذره این تعداد پرانتز ها میتونه گیج کننده باشه، ولی چون اکسل رنگاشون رو تغییر میده، به رنگ ها که دقت کنید دیگه مشکلی پیش نمیاد. حالا اگر اینتر بزنم و دوباره فیل هندل رو دبل کلیک کنم، مثالمون کامل شد. خب ایف های تو در تو ترکیبشون با اند و اور میتونه بر ما توابع متنوعی رو ایجاد کنه. اکسل های جدیدتر فکر میکنم از ورژن 2019 به بعد تابع ایفز رو هم اضافه کردن. تابع ایفز میاد و چند تا شرط رو همزمان بررسی میکنه. تابع ایف چون فقط یک شرط رو بررسی میکرد، ما نیاز داشتیم برای بررسی شرط های متفاوت هم از اند و اور کمک بگیریم و هم چند تا ایف رو تو در تو بنویسیم. ولی ایفز این کار رو کمی راحت تر میکنه. یک تفاوت های هم با ایف های تو در تو داره که بررسی میکنیم. خب مساوی میذارم و ایفز رو تایپ میکنم. در این حالت اگر تول تیپ رو نگاه کنید نوشته لاجیکال تست 1 و بعد value if true دوباره شماره 1 گذاشته. خب من اینجا میگم نمره آزمون بزرگتر مساوی 18 کاما میذارم. اگر بزرگتر مساوی 18 بود بنویس عالی. بعدی رو اگر نگاه کنید لاجیکال تست شماره 2 و value if true شماره 2، یعنی اینجا دیگه نیازی به ایف بعدی نداریم، دوباره ما میتونیم شرط بعدی رو بنویسیم. اگر بزرگتر یا مساوی 10 بود متوسط رو نشون بده و اگر بزرگتر مساوی 10 نبود چی؟ اینجا تفاوت ایفز و تابع ایف خودشون نشون میده. تابع ایف آرگومان سومش السه، یعنی در غیر این صورت، یعنی اگر شرط درست نبود این کار رو انجام بده. ولی تابع ایفز این رو نداره، یعنی در غیر این صورت نداره، فقط یک شرطه و جوابش در صورتی که شرط درست باشه. کاری نداره اگه شرط غلط بود چی کار کن. پس یعنی من اینجا لازمه که دوباره خودم یک شرطی براش بنویسم، یعنی بنویسم G3 کوچیکتر از 10. یعنی دیگه نمیگم در غیر این صورت، می‌نویسم اگر G3 کوچیکتر از 10 بود بنویس مردود و بعد پرانتز رو میبندم. خوبی تابع ایفز نسبت به ایف های تو در تو اینه که اینجا ما با یک پرانتز باز و بسته کار رو انجام میدیم، ولی توی ایف های تو در تو تعداد پرانتز ها به تعداد ایف ها هی زیاد میشه و ممکنه که یکی از این پرانتز ها درست بسته نشه و مشکل ایجاد کنه. اما خب ایرادش اینه که else نداره و این انتها ما لازمه که دوباره شرط رو بنویسیم. اما میتونیم یه کار جایگزین انجام بدیم. آخرین شرط رو همیشه به جای اینکه بیایم و شرط رو دوباره خودمون پیدا کنیم و بنویسیم میتونیم یه ترو بنویسیم. یعنی بعد از اینکه تمام شرط هامون رو نوشتیم آخرین شرط رو این ترو رو بنویسیم و بعد بگیم در واقع اون در غیر این صورتمون چی باید نشون داده بشه. حالا اگر اینتر بزنم و فیل هندل رو دبل کلیک کنم میبینید که تمام جواب ها مثل شیت قبلی هست. اجازه بدید یه بار دیگه دبل کلیک کنم و این ترو رو ننویسم. یعنی شما اگر مثل تابع ایف باهاش برخورد بکنید و اینجا فکر کنید که در غیر این صورت کار میکنه و اینتر رو بزنید ببینید ارور میده و ما نمیتونیم که جواب رو ببینیم.
و بعد از اینکه اوکی میکنم خودش نشون میده که کجا مشکل داره، توسی رنگ شده. یعنی ما حتما باید بنویسیم که چه اتفاقی افتاده. اگر هم که کلا شرط آخر رو ننویسیم، اگر در این حالت روی فیل هندل دبل کلیک کنم، اون جاهایی که اعدادمون داخل بازه های شرط ها قرار نگیره ارور NA بهمون نشون میده، یعنی not available، یعنی وجود نداره. الان توی این بازه ها ما بزرگتر مساوی 18 رو تعریف کردیم و بزرگتر مساوی 10. برای عددهای بجز این بازه ها که میشن عددهای کوچکتر از 10 هیچ چیزی تعریف نکردیم. بنابراین هر چیزی که کمتر از 10 باشه به همون ارور NA نشون میده. پس بهترین حالت همینه که ما کاما بذاریم و برای حالت آخر یه ترو بنویسیم و بعد در غیر این صورت رو مشخص کنیم. اینتر و جواب ها رو میبینیم. مثال بعدی رو اگر بخوایم حلش بکنیم باز هم هیچ تفاوتی نداره. x رو مینویسیم. لاجیکال تست یکمون دوباره تابع اند تو دلش داره. عدد ماه درخواست بزرگتر مساوی 1 و کوچکتر مساوی 3 کاما. اگر این حالت بود بنویس بهار. خب من میتونم برای خط بعدی کل این قسمت رو کپی کنم و بعد از اینکه پیست کردم عدداش رو اصلاح کنم. دوباره ببینید اینجا دیگه ایف لازم نداریم. شرط بعدیمون یه اند دیگه است. بزرگتر مساوی 4 کوچکتر مساوی 6. اینجا هم باید بشه تابستان. دوباره برای خط بعدی هم همینطور. بزرگتر مساوی 7 کوچکتر مساوی 9. این هم که میشه پاییز. خب همونطور که گفتم اینجا یا دوباره باید کپی کنیم، یعنی اینجا بنویسیم بزرگتر مساوی 10 کوچکتر مساوی 12 و بعد زمستان رو انتخاب کنیم. این حالت درسته. اینجا هم پرانتز رو ببندیم. یا به جای کل این اند یک عبارت ترو بنویسیم که قاعدتاً راحت تره و اینتر بزنیم. دوباره فیل هندل رو که دبل کلیک کنم تمام ماه ها رو به ما نمایش میده. ایف های تو در تو ممکنه کمی پیچیده به نظر برسه. ما میتونیم به جای ایف های تو در تو از تابع ایفز استفاده کنیم که البته تابع ایفز هم چون چند تا شرط داریم مینویسیم باز هم ممکنه که خطایی پیش بیاد. همیشه یادتون باشه تابع ایفز تعداد آرگومان‌هاش بی‌نهایته، اما بی‌نهایت‌های جفتی، یعنی دوتا باید نوشته بشه. اولی شرط و بعد دومی اگر شرط درست بود. دوباره بعدی شرط اگر شرط درست بود. شرط اگر شرط درست بود. به تعداد بی نهایت شرط میتونیم داخل پرانتز برای ایفز بنویسیم. اما برای تابع ایف 3 تا آرگومان هست و این 3 تا آرگومان باید حتما رعایت بشه که اگر تو در تو بشه اون آرگومان آخر تبدیل میشه به یه ایف دیگه. این نکات رو رعایت کنین. پرانتز ها رو دقت کنین که کم و زیاد نشن برای ایف های تو در تو. برای تابع ایفز عبارت ترو رو فراموش نکنین. این نکات ریز رو اگر دقت بکنید ایف های تو در تو یا خود تابع ایفز میتونه خیلی بهتون کمک بکنه که مثل یک کاربر حرفه‌ای با اکسل کار بکنید. امیدوارم که این ویدیو براتون مفید باشه. اگر این ویدیو رو دوست داشتید ممنون میشم که لایک کنید. تا ویدیوی بعدی خدا نگهدار.